اگه یه وقت کشتیش چی؟ جرأتشو نداره. تا اسم کشتنو شنی چشاش شورتشو. یه چیزی بهت بگم، ممکنه علی حمزه خنگ باشه اما عشق درستش میکنه. من شنیدم میگن اگه موش عاشق بشه اون وقت مثل شیر رفتار میکنه. علی حمزه هیچ وقت عاشق نمیشه. چرا؟ مشکلش چیه؟ اون فقط دنبال اینه که ازدواج کنه. براش فرقی نمیکنه. اگه من زنش نشم میره سراغ یکی دیگه. میدونی به چی فکر میکنم؟ به نظر من عشقو باید به هدف بزنی. باید بلد باشه که تیرتو بزنی وسط خال. برای تو اتفاق افتاده؟ میدونی چی میگم؟ منظورم اینه که من با کسی ازدواج میکنم که واقعا عاشقم باشه. چی شد؟ یادت باشه تو دختر حاج آقا نور محمدی. از این خبرها برات نیست. از همین میترسم. اما به آبروی بابا قسم، حق زندگیمو به هیچ کس نمیدم. پس تو هم یه چیزی رو گوش کن. تو رو به قتل میرسونن، جنازت هم میندازن تو قبرستون خانوادگیمون. پس داستان زلیخا چی میشه؟ تو چه عالمی هستی برای خودت؟ به خاطر اسمت قرار نیست حتما یه یوسف برات بیاد. چی شده؟ اسمش یوسفه. दिल ते मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा. خب بیا. برای همین اینجام دیگه. زود بخون تا مامان صدا نکرده. ماهرخ بفرما. خیلی خوب بود. اگه تمرین کنی بهترم میشی. الو؟ تابت قطع شد؟ شما؟ خب من دوستتم دیگه. همونی که دستمال خیس گذاشت رو سرت. نادیا؟ اسمم یادته. ببین نادیا، چیا ببینم؟ تو اونجا خونه خودتی، منم اینجا خونه خودم. علمم اونقدر پیشرفت نکرده که همین الان برسم. مگه نه؟ شماره ما از کجا آوردی؟ از برادرم. منظورم اینه که از تلفن برادرم. نادیا درست نیست. اگه تاج بفهمه که از تاج نترس. هر قدر لازم باشه باهاش میجنگم. تو 6 ساله که تلفن داری، منم 6 ساله که تلفن دارم. شمارت هم دارم. هیچ وقت زنگ زدم؟ فکر میکردم یه روزی زنگ میزنی، میگی ببخشید اشتباه شد، بعد همینطوری حرف میزنی، بعد کلی صحبت میکنیم. اما این آرزو هم به دلم موند. خیلی خوب، بگو تبت قطع شد؟ قطع شد، اما لطفاً قول بده که دیگه بهم زنگ نزنی. باشه، بهت قول میدم که هر روز بهت زنگ بزنم. اگه یه روز زنگ نزدم اینو بدون که نادیا مرده. زنگ بزن، من که حرف نمیزنم. مگه الان داری حرف میزنی؟ اینقدر سر به سرت میذارم، این همه برات خاطره تعریف میکنم، ولی تو هیچی نمیگی. نترس، منم نترسون. با حرف زدن که مشکلی پیش نمیاد. من فقط دوستتم، یه روز به دردت میخورم. خیلی خوب، بعدن حرف میزنیم. تاج اومد، خداحافظ.